به نام خداوندگار عشق، صاحب لوح و قلم، مقدر کننده هر اتفاقی، همان کسی که برگی از درخت نمی افتد مگر به اراده لایزال او، همان کسی که نیستی را هستی می بخشد و هستی را تماماً در ثانیه‌ای نابود می گرداند. به نام خداوندگار انسان‌های با تقوا، همانهایی که بر اشتباه خویش آنقدر ندامت ورزیدند و توبه کردند و بازگشتند تا آنکه روزی هدایت ابدی و الهی و توبه‌ای نصوح به عنوان هدیه‌ای از جانب ایزد منان به قلب‌هایشان فرو فرستاده شد. به نام خداوندگار انسان‌های عاشق، همانهایی که هر کجا رفتند قلبشان همواره در جوار معشوق ابدی جاودانه بود. از او بودند و به سوی او بازگشتند. به نام خدای نور، به نام خدای نور و ظلمات، به نام خدای قلب‌های کوبنده در سینه‌ها، خدای مورچه‌های غمگین در دامنه پرمهر کوه‌های بلند، خدای خورشید و آنچه به دور آن در گردشند، به نام خدایی که مرا عاشق کرد و برگزید، سپس خود عاشق شد. آنقدر به من عشق ورزید تا آنقدر پر از او شدم، تا از خویش تهی گشتم و نیست شدم و آن روز که فنا شدم هست گشتم و تمام هستی را به من داد تا هستی بخش به انسان‌ها باشم. به نام خدای فاذا مرضت فهو یشفی که مرا طبیب دلها گرداند. به نام خدای مهربانی ها، به نام خدایی که بی منت می بخشد، به نام خدایی که بی علت می گذرد، به نام خدایی که رها نمی کند، به نام خدایی که امرش را به پایان می رساند، به نام خدایی که تقدیرش و قدرتش و ارادهش فوق همه اراده هاست. به نام خدای نور، آن زمانی که از تاریکی به سویش پناه بردم. به نام خدای دریا، آنگاه که کویر قلبم تشنه باران بود. به نام خدای هستی بخش من آغاز می کنم این مسیر پر از عشق.